این روزها که بازار افشاگری علیه آقازاده ها داغه، ما در برنامه پشت پرده ماها تلاش کرده بودیم که هویت کثیف آقازاده ها رو برای مردم منتشر کنیم. البته تاوان زیادی این افشاگری ها برای برنامه پشت پرده داشتیم. صفحه اینستاگرام امین فردین بارها مورد هجمه و حمله این آقازاده ها و فاضل آبزاده ها قرار گرفت. پس از اون هویت ساشا صبحانی رو برای مردم افشا کردیم و بعد از اون ساشا صبحانی به جای که از مردم عذرخواهی بکنه به مردم توهین کرد. برید بمیرید. تمام. بعد از این توهین بود که پدر ساشا صبحانی اعلام براءت از پسرش کرد و گفت او دیگر فرزند من نیست. اون دیگه پسر من نیست. واکنش پدر به پسر لاکچری باز خارج نشین. ساشا صبحانی که مورد هجمه‌ای از فحش‌ها و اتفاقات شبکه‌های مجازی قرار گرفته بود، برای اینکه بتونه از این حاشیه‌ها دور بشه دست به افشاگری علیه بقیه فاضل آبزاده‌ها و آقازاده‌ها کرد. البته آقازاده‌ها دسته‌بندی شدن، دوتا میریم جلو. یکی از این آقازاده‌ها احسان کفاشیان، آقازاده علی کفاشیان، رئیس سابق سازمان فدراسیون فوتبال و نایب رئیس فعلی فدراسیون فوتبال ایران. خب پس از پسر آقای کفاشیان نایب رئیس فوتبال که قبلا رئیس بودن، آقای احسان کفاشیان می‌خوایم شروع کنیم. خب سوال من اینجاست، حقوق یک نایب رئیس چقدره که پسر ایشون آقا احسان توی دبی خرجای آنچنانی، شبها تو کلاب‌های آنچنانی، توی تهران ماشین پرش 2 میلیاردی، خونه مجردی تو منطقه 1 تهران. حالا به غیر از همه این هزینه ها دوست دختر ایشون خانم حبیبی براشون یه خونه تو منطقه 1 تو فرشته بگیرن، ماشین بگیرن. سوال من اینجاست مگه چقدر حقوق میگیرن؟ آقای فردوسی پور لطفا تو برنامه‌تون رسیدگی کنید. بعد از اون تیم پشت پرده به افشاگری‌های ساشا صبحانی که خودش پر از فاضلا با حاشیه هست اعتنا نکرد و تماس مستقیمی با احسان کفاشیان گرفت و از چند و چون کار و اتفاقات پشت پرده این افشاگری سر الو سلام مخلصم. آقای کفاشیان بله بفهم. خوب هستین شما؟ سلامتی. من فردین هستم آقای کفاشیان، از برنامه پشت پرده باهاتون تماس میگیرم. میخواستم در خصوص این حاشیه‌های اخیر باهاتون یه صحبتی داشته باشم که این آقای ساشا صبحانی در خصوص شما کرده بود. پشت پرده کجا؟ یه برنامه اینترنتی هستش تو یوتیوب برای ایرانیان خارج از کشور تولید میشه و مخاطبان ما ایرانیان خارج از کشور هستن. می‌خواستم ببینیم که من اصلا نمی‌شناسم ساشا صبحانی رو. من گفتم تکذیب کردم، اصلا نمی‌شناسمش. یعنی این بنز 2 میلیاردی و اینا رو کلا تکذیب میکنید؟ آره بابا همه رو دروغ گفته، من اصلا نمی‌شناسم. شکایتم ازش کردیم قاضی. درسته. اون بعد اون خونه تو فرشته هم ندارید شما که گفته بود؟ نه آقا جان، خونه تو فرشته داشتیم، شما بگید. بسیار. چون یه بارم پدرتون مثلا که مصاحبه کرده بودن تو برنامه‌های رشید پور، گفته بودن که یه دونه مجوز فقط واردات خودرو گرفته بودید، درسته؟ بله. تنها چیزی که تو فوتبال به ما دادن، تیم که رفت جام جهانی به همه مجوز ماشین دادن، واردات ماشین. بعد من فکر کردم به ما نمیدن. پسرم گفت ای دارم میدی به من؟ گفتم میدم به تو. بعد مجوز وارد دادن. آره واقعا همینطوره دادن. گفتم با اینم بیام تو. مجوز وارد کردن خودرو دادن به همه. حتی به شما دادین به دادن، به ما هم دادن، به ورزشکاران همه دادن. کل حرفشون که کذبه. من شکایتم ازش کردم، اصلا ایشون اصلا نمیتونه فامیلی منو درست بگه. یکی بهش خط داده میگه کفاشیان نمیگه. شما مصاحبهشو دو سه بار نگاه کنی. درست. اطلاعاتش هم غلطه. اصلا میاد با آبروی مردم بازی میکنه. یه چیزی میگه، یه عالم به نظرم لاابالیه دیگه. یعنی آدم حسابی نیست که حرف بزنه یکی بهش توجه کنه. شما من اگه حواسش بزنین بیشتر گندش میکنه. یعنی به نظر من آدمی نیست که دربارش خبری بخواد بزنید یا نزنید. چه حجمی از مردم به هر حال خب براشون سوال دیگه، حالا چون موج آقازادگی هم تو ایران افتاده. یه آدمی که خودش رفته اونجا همه دارن بهش ناسزا میگن، یا آخه حرفو من نمیدونم واسه کسی اگه مهمه پس دیگه آدم مهمه دیگه نمیدونم. ولی خب بعد الان ماشین شما چیه؟ بی زحمت میشه بگید ماشینتون چیه؟ حتی میگم فامیلی منم نمیتونه درست بگم، میگه کفاشیان. حتی فامیلی منم بلد نیست. ای بابا. الان ماشین شما چیه آقای کفاشیان در حال حاضر؟ جان؟ ماشینتون چیه الان در حال حاضر؟ من بعد من بگم فاشنم. نه خب مردم قطعا، چون من میدونم که فکر کنم یه بنز CLS دارید، درسته؟ آره دیگه تو سایت زدن دیگه. میگم این اگه یه خورده زبل بود میاد تو سایت نگاه می‌کرد میزد. بعد من همه چیزامو خودم 13 سال تیم ملی بودم، موقع زحمت کشیدم، قهرمان آسیا شدم، همه چیزامو خودم به دست آوردم.
ایشون وقتی درباره من صحبت میکنه اگه من جوابش بدم آدم گنده میشه، آدم که در حد من نیست. البته همه آقازاده ها میگن ما خودمون به دست آوردیم، حالا ما هم تلاش میکنیم نمیدونیم چرا خودمون. من آقازاده نیستم. من آقازاده معمولا به پسر وزیر رئیس جمهوری که آقا شما پسر رئیس فدراسیون سابق ایران و الان در حال حاضر پدر شما نایب رئیس هم دیگه. برو من دارم صحبت کنم. نه آقازاده ما حساب نمیشه، من پسر رئیس فدراسیون آقازاده میشه. پس چی حساب میشه؟ آقای رئیس فدراسیون زاده میشه احتمالاً. نه من پسر رئیس فدراسیون که آقازاده نمیشه. بعد بابای منم که از فوتبال همه میدونن چون 8 سال حقوقی دریافت نکرده. یعنی 8 سال حقوق میدونن، یعنی بعد شرکت همه سیستم دولتی ایران میدونن. بعد خرج از روشن دیگه آقا شما مشاهده خودت باید دیگه اون بری همه چیز برنامه‌های چیز شفافه. درست نیست که مخفیانه چیزی باشه. حالا الان سوال دیگه راجع پدرتون پیش اومد، الان پس پدر شما پول از کجا در میاره 8 سال حقوق نگرفته؟ آقا داده به نظر من الان با 13 تا تیم ملی و این و مربی مثلا تیم شرکت نفتم، خب 13 تا قهرمان بودم. آقازاده به کسی میگن که یارو خورده خوابیده 1000 میلیارد پول داره، اون به نظرم چه آقازاده. حالا پسر هر کی میخواد باشه. درست. الان سوالی که از پدر شما 8 سال حقوق نگرفته از کجا پول در می آورده؟ خب این الان سوال دیگه. حالا بحث خب من پدرم از 30 سال پدرم رئیس بخش آهرز بای مرکزی بوده. پدرم 1000 تا پست بالا داشته. یعنی دیگه علا برکت الله بوده دیگه رئیس فدراسیونش دیگه. حالا مثلا عشق علاقه بوده به قول شما. من بابای منو آخه لزومی نداره منو بهشون چیزی بگم. شما میخواید بابای منو که کل ایران ورزشی شما ورزش سال کنید بهتون میگم سالم ترین مدیر ورزشی ایران همه میدونن. حالا قطعا بالا بیشتر با پدرتون کاری نداریم، با خود شما که این حاشیه‌ها پیش اومد ما کار داشتیم که نه با زندگی من ما بچگی ورزش کردیم، سابقه هم معلومه، همتیمی‌ها معلومن. درست. مدالایی که داشتیم، مقامایی که آوردن 13 سال صادقانه تمرین. چون گفته دیگه نمیدونم شما تو توبه شرکت دارید و نمیدونم از این صحبت‌ها ندارم. من فقط مربی شرکت نفتم. چون ما مقام آوردیم ما رو استخدام رسمی کردن. نه ما 1000 تا تیم کشتی بوده، تکواندو بوده، والیبال بوده، دو میدانی بوده که ما توش بودیم. درست. خب استخدام رسمی هم به همین راحتی نمی‌کنن، ولی خب نه کار خصوصی، حسابا معلومه، همه چیزا معلومه، زندگی هم معلومه. حالا چی شد یهو اسم شما رو آورد؟ شما نمیدونید از کجا خط گرفته؟ فقط ما تنها فرقی که با اون آدم داریم اینه که ما 13 تا تلاش کردیم واسه کشورمون تیم ملی بودیم. درست. این آقا رفته اونجا نشسته میخوره میخواد حرف بزنه. خب از رو هوا یعنی اومده حرف زده؟ میگن تا نباشد چیزکی معلوم نگوین چیزی. وقتی من بخوام راجع شما حرف بزنم حداقل بعد اسم فامیل شما رو حداقل بدونم بخوام حرف بزنم، درسته یا نه؟ درسته. اسم فامیل من اشتباه داره میگه، اصلا همه تازش اشتباهه. یعنی یکی بهش یه چیزی گفته دیگه. حالا شما خودت ماشاءالله خبرنگاری واردی دیگه. قطعا درست. یه دشمنی بالاخره داره دیگه. حالا من نمیدونم چی بوده چی نبوده، ولی ما نه تریبون شخصی داریم، نه اینستا داریم، نه فالوور بالا داریم که بخوایم. البته خب به هر حال شما یه امتیاز ورود ماشین هم گرفتید دیگه به هر حال دیگه. حالا اون جزء امتیازات حساب میشه. به ورزشکارایی که امتیاز ورود ماشینی که به ما ندادن که یه دال شما گوش کنین و ما می‌خوایم بزنیم به تمام ورزشکارا دوره آقای احمدی نژاد. خب درسته. از والیبال بگی تا بقیه ورزش‌ها ورود یه مجوز به تمام ورزشکارا که مقام داشتن به همشون داده. والیبالیستا، فوتبالیستا، دو میدانی کارا گرفتی شما؟ درسته. مجوز خاص نبوده که به یه نفر یا دو نفر بدن که. درست. خب به هر حال کار دادن. مجوز حالا خیلی‌ها مجوز فروختن، خیلی‌ها با خودشون ماشین آوردن. درست. بسیار. ولی خب دیگه حالا از این مجوزا به ما نمیدن دیگه، ولی خب به شما میدن. مثلا به ما خبرنگارا نمیدن. وقتی شما ورزشکار باشین طبق حکم رهبر وقتی یه مدال بیارین معافی از تعهد. این قانون کشور ایرانه. درست. شما شاید تو کشور فرانسه زندگی کنید بگن اگه اولشی بدی کاخ برین تو موناکو. درست. اون دیگه ورزشکار بالاخره یه امتیازاتی داره دیگه، درسته یا نه؟ دقیقاً همینه. تو ایران کار غیر قانونی خلافی انجام شده آره، ولی وقتی یه امتیازاتی به ورزشکار میدن، حالا تو ایران که به ورزشکار خیلی کم امتیاز میدن، من نمیگم امتیاز میدن، ولی حالا تا اون حدی که میدن دیگه چیزی که به همه میدن دیگه. یعنی حالا شما کسی مجوز خاصی گرفته، کسی ارتباط خاصی داره، کسی مثلا رانتی استفاده کنه، اون آره درست. آقازاده من معنیشو دارم به شما میگم. به نظر من آقازاده کسی میگن که بشینه تو خونه با یه رانتی 1000 میلیارد 2000 میلیارد، حالا اصلا 1 میلیارد، اصلا
1,000,000 2,000,000 باید رانت به دست بیاره. درست. ما همه چیز هم معلوم از بچگی هم ورزش کردیم. من مربی 2 میلیونی هم هست. اون معلومه، حسابم معلومه، همه چیز هم معلومه آقا. نه خونه تو منطقه یک فرشته داریم، نه پورشه 2 میلیاردی داریم، نه این چطورته که آدم معلومه حال گفته. حالا اگه مردم واسهشون حرفای این آدم معلومه حال مهمه که هیچ. خب به هر حال البته ما با هر کسی هم صحبت میکنیم، به حال ما اولش نمیاد بگی آقا من اینا رو دارم یا ندارم، بعد از اینکه حالا تکذیب میشه و حالا بعدش که اسناد میاد میرون حالا مردم به هر حال شما دارید تکذیب میکنید. بالاخره اونایی که بالاخره ببینید شما هم حق دارید، بالاخره 80-90 میلیون جمعیت کسی که من نمیشناسم، اونایی که منو میشناسن شاید بدونن این آدم دروغ میگه، اونایی که نشناسن به قول شما فکر میکنن واقعیته. درست. حالا شما از زبون من میخواد بشنوم یا همه حرفش دروغ. درست. من تکذیب میکنم، دروغ میگم، ازم شکایت کردم، کاری که دست هم برمیاد. میدونم که دیگه نمیاد، نمیتونه بیاد، چون ازش همه شکایت کردن. البته خب یه چیزی بگم، ایشون 4 ویدیو رو داد بیرون، 5 و جمعه هم همه جا تعطیل بود دیگه. یعنی شما امروز شکایت کردید ازشون؟ حالا ما بالاخره وکیلم گفت شکایت بکنه، حالا امروز بکنه، فردا بکنه، حالا هرچی. بعدم همه ازش شکایت کردن. ای بابا. ایشون اصلا شکایت من که به جایی نمیرسه، ولی تنها کاری که میتونم بکنم احتیاط بکنم حداقل اینکه شکایت بکنم، چون یه دستم به جایی نمیرسه. چیکار کنم؟ ایوه. حالا باشه، چشمام جوابی شما رو هم میذاریم، حالا میدیم رسانه هم پخش بکنن. به هر حال خب مردم دوست دارن بدونن که به پشت پرده داره چه اتفاقاتی میفته. در صورت مرسی از اینکه جواب تلفن ما رو دادید، خیلی شفاف و واضح، همه خودشون قضاوت بکنن دیگه، داره فشار هم اینطوری میاد به سمت مردم. در صورت مرسی آقای کفاشیان عزیز، ممنون از اینکه وقتتون در اختیار ما گذاشتید. سپاسگزارم ازتون. ممنونم، مرسی. خداحافظ.